به تاریخ 9 آبان امسال جشن هالووین برگزار میشه. هالووین یه جشنیه که اروپایی‌ها معتقد بودن که توی اون روز ارواح مرده‌هاشون به خونه‌هاشون برمیگردن. به خاطر همین با پوشیدن لباس‌های ترسناک سعی می‌کردن اونا رو دور نگه دارن از خونه‌شون. حالا اینم یه کار هالووینیه که امروز قراره با هم دیگه بسازیم. سلام، خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. من بهناز هستم و اینجا توی کانالم بهتون آموزش‌های سفالگری رو به زبون خیلی ساده بهتون یاد میدم تا بتونین توی خونه تجربه سفالگری داشته باشین و ایده هاتون رو به صورت خلاقانه بتونین به صورت حجم در بیارین. توی این ویدیو به درخواست شما یه کار هالووینی با هم اجرا می‌کنیم که جا شمعی هست، میتونه جاعودی هم باشه و قراره از گل سفال استفاده کنیم. توی اولین مرحله گل سفالتون رو به اندازه یه حجم کف دستتون، به اندازه مشتتون به حالت یه گوله در میارین و سعی می‌کنین با ضربه زدن بهش ترکاش رو برطرف کنین. حتما اگر که بافت گلتون نیاز به ورز دادن داره و بافتش روش ترک داره، باید حتما یک رو یا 20 دقیقه ورز بدین با آب تا بافتش یک دست بشه. بعد به این حالت که میبینین به صورت رول درش بیارین و به صورت یه استوانه درش بیارین و این استوانه رو با حرکت دستتون تبدیلش بکنین به فرم اون روحی که میخوایم کار کنیم. این روحی که میخوایم کار کنیم یه فرم استوانه‌ای داره که پایین تنش پهن‌تر میشه برای اینکه میخوایم اون پارچه رو نشون بدیم و بعد هم 2 تا دست براش اضافه میکنیم. کار خیلی ساده ایه، قطعا همتون میتونین از پسش بر بیاین. با دقت ویدیو رو تماشا کنین تا بتونین عین اون رو بسازین. برای اینکه گل راحت‌تر فرم بگیره و حرکت دستم راحت‌تر روش اعمال بشه، میتونین بهش آب بزنین و با حرکت دستتون، با فشار دستتون فرمش رو به مرور در بیارین. یه قسمت داخلیش رو باید یه فرو رفتگی براش ایجاد بکنین که اون افتاده شدن اون پارچه روی روح رو بتونین نشون بدین. این کار رو با آب میتونین انجام بدین. اگرم با خمیر مجسمه دارین کار میکنین، دقیقاً با آب میتونین همین فرم رو بهش بدین. البته خمیر نیاز زیادی به آب نداره و بافتش خودش نرم و خیلی خیلی نرم هست و نیازی به این کار نداره. بعد از فرم دادن به بدنه اصلی کار، شما الان باید خطوط منحنی روی پارچه رو بتونین در بیارین. برای اینکه بافت پایین پارچه رو بتونین خوب نشون بدین، باید به صورت دالبر این فرمش رو بتونین برش بدین و در بیارین. اول باید خطوط منحنیش رو به این صورت خالی کنین و بعد با استفاده از قلممو یا حالا با اسفنج اون قسمت رو، لبه هاش رو گرد و نرم بکنین تا این بافت پارچه رو بتونین بهتر نشون بدین.
برای اتصال دستاش 2 تا فرم در واقع بیضی طور برای دستا میتونین درست کنین. حالا یا دایره باشه یا بیضی باشه. اگه نوکش تیز باشه و حالت بیضی بگیره به فرم دستا شبیه تره، چون این حالت ترسناک میخوایم داشته باشه که دستاشو انگار آورده بالا. به 2 قسمت در واقع متقارن به 2 قسمتش باید متصل کنیم. برای اتصال 2 تا سطح باید حتما خراش بدین اول و بعد چسب گل بزنین. چسب گل رقیق شده با آب هست. اگر از خمیر مجسمه هم استفاده میکنین یه کوچولو از خمیر رو با آب ترکیب کنین تا به حالت خیلی مایع و خمیر چسبنده در بیاد و از اون به عنوان چسب استفاده میکنین برای اتصال کارامون. بعد به این صورت که میبینین باید لبش رو فید کنین و به این صورت کاملا تو کار محوش کنین تا اتصالش خیلی محکم‌تر بشه و کاملا به بدنه بچسبه. و بعد از این قراره که یه در واقع کدو هم کار کنیم و توی دستش یه دونه کدو هم باشه. برای ساختن کدو هم اول یه فرم دایره و برجسته درست میکنین. بعد از اینکه اتصال دادین به بدنه میتونین برشای روش و همینطور چشم و ابروهاش که خالی هست رو در بیارین.
بعد میتونین با ابزار کاهنده ظریفتون یا با سنجاق اون قسمت چشم و ابروشو در بیارین. حالا قسمت سرش رو باید خالی کنین که جای شمع باشه. این قسمت رو به اندازه شمع دلخواه خودتون میتونین خالی کنین. اگر میخواین وارمر بذارین به اندازه وارمر، اگر میخواین شمع در واقع خیلی کشیده ها رو بذارین، شمع واقعی بذارین، خب میتونین قسمتش رو خیلی قطر اون قسمتی که خالی میکنین رو کمتر در نظر بگیرین. اگر هم میخواین جاودی باشه که فقط روی سرش جاودی رو مشخص میکنین و یه قسمت سوراخ جاودی رو فقط خالی میکنین. اینجا دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره و کاری که میخواین انجام بدین. بعد از اینکه خالیش کردین تمیزکاری هاشو انجام میدین و کارتون آماده میشه برای مرحله خشک شدن و بعد نقاشی. برای فرو رفتگی چشماش میتونین از ابزاراتون استفاده کنین و به صورت بیضی چشما رو فقط فرو رفتگی داخلش ایجاد بکنین. برای لب‌ها هم همینطور. اینجا یه نکته که هست اینه که کارتون خیلی حجمش زیاد شده. اگر زیادی حجمش سنگین شده از قسمت داخلی کار میتونین خالی هم بکنین. یعنی خمیر اضافه یا گل اضافه داخلش رو میتونین خالی کنین تا فرم روحی که ساختین به صورت تو خالی باشه و هم حجم کمتری از خمیر مصرف بشه، همین که کارتون خیلی سنگین نباشه و سبکتر باشه. البته دل بخواهی هست چون تو این قسمت ممکنه که کوچولو هم ترک بخوره. حالا یک روز گذشته و کار شما آماده است برای نقاشی کردن. میتونید قبلش سنباده بزنین تا سطح کارتون صاف بشه و بعدم با اسفنج یه کوچولو نرمترش کنین و صیقلی ترش بکنین و بعد با استفاده از قلمو و رنگ اکریلیک یه رنگ سفید رو به صورت خیلی رقیق روی کارتون منتقل میکنین تا یه زیرسازی اولیه برای رنگ سفید روح در نظر گرفته باشین. بعد از نقاشی براش وارنیش میزنین و بعد از وارنیش کارتون آماده میشه برای استفاده. اگه نمیدونین چه وارنیشی استفاده کنین لینک ویدیوی بالا رو ببینین و اگر دوست دارین یه جاشمی گربه‌ای دیگه هم یاد بگیرین لینکی که این بالا براتون میذارم رو ببینین. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. حمایت شما باعث انگیزه من میشه برای ادامه دادن. پس لطفاً از این ویدیو حمایت کنین، لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و توی کامنت ها بهم بگین که از این کار خوشتون اومد یا نه. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خداحافظ.